من از آن شهر بلادیده مسافر شدم، آمدم باز به ملک تو مهاجر شدم. فرصت خواهم اگر تکیه زنم بر درتان، با همین چهره افسرده که ظاهر شدم. پی یک لقمه نان در بدل بیوطنی، من و این سود زیان بار که تاجر شدم. باور من به خدا در همه جا پابرجاست، باور من به خدا در همه جا پابرجاست، لیک در چشم سیاه بین تو کافر شدم. نام من کوه بزرگ است از آن بیشه شیر، نام من کوه بزرگ است از آن بیشه شیر، حال نام دیگرم است مهاجر شدم، حال نام دیگرم است مهاجر شدم. وطندارای خوبم، وقتتان بخیر. امیدوار هستم که صحتمند باشین و همچنان امیدوار هستم که بیننده برنامه های رویای خودتان از چنل یوتیوب رویا میدیا باشین. فراموشتان نشه که نظریات نیکتان در قسمت کامنت برای ما نوشته بکنید. تشکر.